همه ما وقتی اسم شاهنامه میاد یاد رستم و سهراب، افراسیاب و اسفندیار و زال میافتیم. اما کمتر کسی میدونه که در دل این دنیای حماسی مردانه یک زن شجاع، فرمانده و قهرمان حضور داره. گردآفرید شیرزنی از سرزمین ایران. گردآفرید دختر کژدهم یکی از فرماندهان قلعه مرزی ایران بود. او از تبار پهلوانان ایرانی بود و برخلاف تصور سنتی از زنان در آن زمان با زره و شمشیر به میدان نبرد می رفت. در یکی از حملات سپاه توران به قلعه ایران، سهراب پسر رستم در حالی که هنوز پدرش را نمیشناخت به قلعه یورش میبره. در اون زمان مردان قلعه از ترس عقب نشینی میکنن، اما گردآفرید با لباس جنگی و زره مردانه بی نام و نشان سوار بر اسب به میدان میره و مقابل سهراب می ایسته. جنگ تن به تن میان گردآفرید و سهراب آغاز میشه و اگرچه سهراب برتره، گردآفرید با شجاعت، زبان آوری و سیاست او را شگفت زده میکنه. وقتی سهراب متوجه میشه که با یک زن می جنگیده، تحت تاثیر قرار میگیره و اجازه فرار به او میده و این یعنی نجات قلعه، نه با شمشیر بلکه با هوش، غرور و جسارت. برخلاف کلیشه های زنهای ضعیف، گردآفرید جنگجو، مستقل و فرمانده است. او هویت زنانه خودش را پنهان نمی‌کنه، بلکه تبدیل به نقطه قوتش میکنه. گردآفرید نماینده زنانیه که خودشون صحنه ساز بودن. حتی سهراب پسر رستم از جسارتش متأثر میشه و این یعنی احترام در برابر شجاعت، نه جنسیت. برخی شرقشناسان و فمینیست های غربی گردآفرید رو با شخصیت های مثل ژان دارک، مولان در فرهنگ چین مقایسه میکنن. چرا؟ چون در فرهنگ‌های مرد سالاری این زنان در قالب اسطوره مرزها را شکستند. آیا زنان دیگری هم در شاهنامه قهرمان بودند؟ بله، فرنگیز همسر سیاوش و مادر کیخسرو که در نهایت نماد صلح و پایداریه. رودابه مادر رستم، زنی دانا و عاشق که برخلاف سنت خودش پیشنهاد ازدواج میده. تهمینه مادر سهراب، زنی مستقل که انتخاب خودش رو میکنه. اما گردآفرید تنها زنی که شمشیر به دست روبروی پهلوان ایستاد. او یادآور اینه که شجاعت، منطق و سیاست جنسیت نمیشناسه. او صدای زنانیه که در تاریخ شاید کم دیده شدن، اما در تار و پود روایت‌های حماسی ما جا دارن. اگر این داستان برات الهام بخش بود، لایک کن، نظر بده و بگو کدوم شخصیت‌های زنان شاهنامه را بیشتر دوست داری.